سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین امشب میپردازیم به حکایت 36 از گلستان سعدی. خب رسیدیم به حکایت 36. بنابراین اگر 35 حکایت قبلی رو هم تماشا نفرمودید لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم، حتما تماشا بفرمایید. در باب سیرت پادشاهان هستیم. حکایت های جذابی رو تا امروز خوندیم با هم و خب میرسیم به حکایت 36 که بسیار جذابه. سعدی در حکایت 36 در رابطه با عدم استقلال در تصمیم گیری صحبت کرده و صرفاً مجری اوامر دیگران بودن. خب این کم کم استقلال فکری رو از شما میگیره و به واسطه منفعتت هر چه که میگن انجام میدی و این میتونه در انتها منجر به حتی تملق و چاپلوسی هم بشه که جلوتر بهش خواهیم پرداخت. در حکایت 36 دو برادر، یکی خدمت سلطان کردی و دیگری به سعی بازو نان خوردی. خب نثر خیلی صریحه ولی عذرخواهی میکنم که یه بار هم با زبان عامیانه میگم برای زیرنویس. دو برادر بودن، یکی کمر به خدمت پادشاه بسته بود، دیگری خب به سعی بازو نون بازوشو میخورد، زحمت میکشید، احتمالاً امرار معاشش هم سخت بوده. باری توانگر گفت درویش را چرا خدمت نکنی تا از مشقت کار کردن برهی. یه دفعه این توانگر که احتمالاً با تبختر هم نگاه میکرده، نگاه بالا به پایین داشته، خب خدمت سلطان رو میکرده، احتمالاً جیر و مواجه به خوبی میگرفته، نگاه میکنه برادر ندارش که نون بازوش رو میخوره، میگه چرا نمیای تو هم خدمت پادشاه بکنی که اینقدر مشقت نکشی کار بکنی، میخوای شکمتو سیر بکنی این همه مجبور باشی رنج ببری از صبح تا شب کار بکنی. و خب پاسخ برادر جذابه، میگه تو چرا کار نکنی تا از مذلت خدمت رهایی یابی. مذلت به معنای خواری و دونمایگی هست. برمیگره برادرش بهش میگه به من خورده میگیری، تو چرا نمیای نون بازوت رو بخوری که از این خواری و دونمایگی خدمت کردن به پادشاه و صرفاً مجری اوامرش بودن رهایی پیدا بکنی، هر آنچه که میگه باید انجام بدی. حالا جلوتر بهش اشاره میکنیم که حکما گفتند نان خود خوردن و نشستن به از کمر زرین به خدمت بستن. عاقلان این رو گفتن، این که نون بازوی خودتو بخوری، آقای خودت باشی، خیلی بهتر از اینه که یک کمربند زرینی ببندی و شمشیر رو هم فرو بکنی داخل این کمربند، آماده به خدمت بایستی برای پادشاه. چون خدمت به حکما و خدمت به قدرتمندان هم بیم داره و هم امید. امید نان داره اما بیم جان هم داره. شما وقتی اینقدر وابسته صاحب قدرت میشی نمیتونی از دستوری که بهت میده تمرد بکنی. پولو میاره میذاره تو جیبت، اسلحه رو میده دستت، میگه برو تو خیابون بزن زن و بچه مردم رو بکش و تو انجام میدی. چرا؟ چون بیم جان داری. چون اگر تمرد بکنی جان خودت به خطر میفته. اصلا اون هم نباشه دیگه، منفعت طلبی در این دوران شرف رو ازت گرفته. اگه اندکی شرف باقی میموند که تمرد میکردی. به دست آهن تفته کردن خمیر به از دست بر سینه پیش امیر. تفته به معنای گداخته هست. آهن تفته، آهنی که از کوره میاد بیرون و با چکش به شکل میدن، ادوات رو درست میکنن. میگه آهنگری خب کار دشواری است. میگه اگر قرار باشه نون بازوت رو بخوری و با دست آهن تفته رو خمیر بکنی و بکوبی، ادواتی باش درست بکنی، خیلی هم رنج و زحمت متحمل بشی برای امرار معاشت، به از دست بر سینه پیش امیر. بهتر از اینه که دست به سینه پیش صاحب قدرت بایستی و هر آنچه که بگه انجام بدی. در انتها سعدی اشاره به این موضوع هم میکنه که چگونه میشه یک نفر اینگونه تن میده به صاحبان قدرت و خودش رو از استقلال در تصمیم گیری و اجرای رأی خودش تهی میکنه. اینکه چشم و دلش سیر نیست، هر چقدر هم که منفعت جذب میکنه بازم براش حد یقف نداره، کافی نیست. عمر گرانمایه در این صرف شد، تا چه خورم سیف و چه پوشم شتا. ای شکم خیره به نانی بساز، تا نکنی پشت به خدمت دوتا. عمر گرانمایه از این جهت که ما یک بار فرصت زندگی رو پیدا میکنیم و یک بار میتونیم نمایش بدیم پندار نیکمون رو، گفتار نیکمون رو، کردار نیکمون رو. یک بار وقت داریم امضامون رو بر هستی بزنیم، یک کار زاینده‌ای بکنیم.
اما همون یک بار رو هم کسی که اینگونه دل میسپاره به صاحبان قدرت و وابستشون میشه، درگیر اینه که در فصل گرما در صیف چی بخوره و در شتا در زمستان و فصل سرما چی بپوشه. یعنی کماکان تمام فکر و ذکرش درگیر منفعت، زمانی که داره این عمر گرانمایه رو از دست میده. ای شکم خیره به نانی بساز، تا نکنی پشت به خدمت دوتا. شکم خیره اینجا صرفاً به معنای شکم گرسنه استفاده نشده، در معنای ذهنیت گستاخ و زیاده‌خواه و منفعت طلب استفاده شده. میگه اگه این درخواستت و این آتشت برای کسب منفعت و مال و منال رو یه مقداری فروکش بکنه برات، یه مقدار کنترل بکنی، تازه این دیگ شرفت به جوش میاد و دیگه در انتها پشت به خدمت دوتا نمی‌کنی، دلاراست نمیشی، مجیز صاحب قدرت و تملق او رو هم نمیگی. و این ماجرا علاوه بر این که نمود اکنون هم داره، میتونید قشنگ این رو لمس بکنید الان در جامعه به واسطه اتفاقاتی که داره میفته. من یاد یه اتفاقی برای خودم میفته که دلم میخواد این مثال رو براتون بزنم. حدود 3 ماه از تولید این محتوا میگذشت. 3 ماه بود که کانال رو تأسیس کرده بودیم. حدود 1200-1300 تا سابسکرایبر داشت کانال. خب جامعه آماری کوچیکتری مخاطب این کانال بود. یه پیامی در اینستاگرام قبلیمون که هکشم کردن دریافت کردم از یکی از فکر کنم تهیه کنندگان برنامه در شبکه 7 صدا و سیما، اگه اشتباه نکنم شبکه آموزش. بله، شبکه آموزش. پیام داده بودن به من که ما یه برنامه‌ای داریم که محتواش در همین حول و حوش میچرخه، شعر میخونیم و این صحبت‌ها، و خب اگه بتونیم با هم همکاری بکنیم میتونیم اینجوری سطح برنامه رو ببریم بالاتر، چون تخمین میزنیم که ممکنه مخاطب پیدا بکنه محتوای شما و این رصد میکنن. اگر تولید محتوا هم از داخل ایران میکنید در جریان باشید که قشنگ رصد میکنن و خب جایی که بشه ترجیح میدن شما رو جذب بکنن که محدود بکنن. بگذاریم. و خب سوال اول من این بود که اصلا ما مدیوم هامون به هم نمیخوره. دوست عزیز، من مثلا چی باید بیام بگم؟ من اگه بخوام بیام خیام اونجا مثلا من میتونم تفسیر کنم، حافظ رو میتونم راجع به صحبت بکنم. خب هستن دیگه، مجیزگویان بسیاری دارید. این شبکه‌های صدا و سیما رو از صبح تا شب 24 ساعت شبانه روز شما پایین میکنی، در حال تملق گفتن و تحریف کردن وقایع هستن. شاعر و شعرش رو عوض میکنن، اصلا مکتب فکریش رو عوض میکنن، چیزی بهش نسبت میدن، چیزی رو ازش حذف میکنن. من نمیتونم این کار رو بکنم. مثلا چی از من دارید میخوام؟ من نمیتونم اونجا بیام و راحت صحبت کنم. گفت نه، میشه شرایط رو یه مقداری مهیا کرد. گفتم چه جوری؟ گفت شما یه مقداری از استانداردها بیای پایینتر، ما یه مقدار استانداردهای صدا و سیما رو هول بدیم بالاتر. گفتم یعنی چی؟ مثلا من از سقف درخواست هم بیام پایین‌تر، یعنی نصفش رو راست بگم نصفش رو دروغ بگم؟ من متوجه نمیشم چیکار بکنم. نصفش، یک انومش هم دروغ بگم، دارم دروغ میگم دیگه، این دارم تحریف میکنم مطلب رو. اگه من این کتاب رو بگیرم دستم تحریفش بکنم، اونی که از من این کتاب رو میشنوه تحریف شده بشنوه، بعد نظرات خودش رو هم بهش اعمال بکنه، بعد یه 2 سده دیگه از گلستان سعدی و دیوان حافظ و روایات خیام چیزی باقی نخواهد موند که نه، من هیچ وقت همچین کاری رو نمی‌کنم. و خب یه چالنجی داشتیم و در انتها گفت من 11 ساله دارم برنامه تولید میکنم. اتفاقا از مخاطبان ما هم هستن، فکر میکنم هنوز دیگه اون پیج اینستاگراممون هک شده، ارتباطم از دست دادم باشون، ولی اگر منو میبینید سلام عرض میکنم خدمتتون. پیشنهاد میکنم خودتون هم زیر بار این مذلت نرید، از این ساختار بیاید بیرون. این مدلی برنامه تولید کردن صرفا تعریف کردن واقعیته. بگذاریم. گفت من 11 ساله دارم کار میکنم توی صدا و سیما، که همونجا این کلید در ذهن من خورد که اصلا شما چگونه میتونید در یه همچین ساختار 11 سال ادامه بدی بدون اینکه برده سیستم باشی، برده این ساختار تحریف کن باشی؟ چجوری میتونی اصلا به اینا کاری نداریم. گفت من سعیم در اینه که مقدار آزادی عمل رو برای برنامه سازها بیشتر بکنم، این بوردرلاین ها و این مرزها رو در بنوردم، یه مقدار آزادی بیان رو گسترش بدم. حالا شما برنامه ما رو ببین. من مخالفت کردم، اما گفت حالا برنامه ما رو ببین، شاید خوشت بیاد، نظرتو بگو. گفتیم باشه. برنامه‌شون ساعت 11 شب پخش میشد. فکر کنم هر شب پخش میشد، نمیدونم موقع 1 سال خورده پیش بود من گفتم. من 11 شب تلویزیون رو روشن کردم و برنامه با دعای کمیل شروع میشد و بهشون پیام دادم که اگر نتیجه 11 سال فعالیت شما و مرز شکنی شما رسیده به این نقطه که برنامه‌تون این گونه شروع میشه و خب دیگه میتونید تخمین بزنید در برنامه هم چه اتفاقاتی میافتاد. اصلا ای که دستت میرسد کاری بکن. اگر اتفاقا صدای شما رو میشنون بالا دستیاتون، بگید دیگه کسی اصلا نگاهتون نمیکنه که بخواد برنامه تولید بکنید.
و این اتفاق من رو خیلی یاد غزلی از ملک الشعرای بهار میندازه که میگفت مردن اندر شجاعت ادبی بهتر از چاپلوسی و جلبی. سخن راستا به مذهب من به ز 300 نماز نیمه شبی. گفته ای عامیانه لیک صریح به ز 70 خطبه عربی. از حسب مرد را شرف خیزد چیست فخر شرافت نسبی. خلاصه این گونه نگاه، این وابستگی به صاحبان قدرت، این گونه تطمیع شدن و منفعت طلبی در انتها همونطور که عرض کردم به مجیزگویی و چاپلوسی هم خواهد رسید، چون شما دیگه محلی از اعراب در تصمیم گیری نداری و هرچه بیشتر مجیز بگی منفعت بیشتری رو نصیب خودت میکنی. بیدل دهلوی در غزلی میگفت چاپلوسی در طبیعت چند پنهان داشتن، حیله آخر پوست بر تن می‌درد روباه را. تا گوهر باشد حباب آرایش عزت مباد، از سر بیمغز بردارید تاج شاه را. میبینمتون. به سلامت.